جنگ حنین. در این جنگ پیامبر صلی الله علیه و سلم خودش تنها در مقابل دشمنانش مانده بود. چقدر دشمن بود در حنین؟ 42,000. شما فکر کنید وقتی جنگ آغاز یافت بعضا از صحابگان در تعجب افتادند از زیاد بودن دشمنانشان و بسیارشان گریختند و 12 نفر از 12,000 صحابه در جای خود ماندند و باقی مانده در اول گریختند. این را در سوره توبه ذکر میکند. إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. شما می توانید این را در سوره توبه بخوانید که 12 نفر در جایشان ماندند و باقی مانده گریختند و یک نفر در جایش نایستاد و به طرف 42,000 دشمن هجوم کرد. در آن وقت آن نفر 60 ساله داشت. این نفر 60 سال داشته پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. او هجوم کرد به طرف 42,000 دشمن هجوم کرد و او گفت من پیامبر صلی الله علیه و سلم هستم، این دروغ نیست و من پسر عبدالمطلبم. و صحابگان او را سخت قپیدند. ابو سفیان آن وقت اسلام آورده بود. او از اسب خود در میان چنگ فرود آمده به آسمان دست خود را برداشته و گفت یا الله نصرت بده مرا. و از زمین خاک گرفته به طرف آن 42,000 پرتافت و گفت یا الله این قوم را خوار و ذلیل کن. شخصانی که بعد این اسلام آورده بودند گفتند وقتی ما این حالت را دیدیم دلهای ما مثل آن بود که تیرهای آهنین بر این دلها میزدند. دلهای آنها میلرزیدند. پیامبر صلی الله علیه و سلم خودش تنها 42,000 دشمن را به زمین یکسان کرد. شما این را فکر میکنید؟ و او صحابگان خود را فریاد کرد و آنها را از آنجا پیش کردند. انا این است مردانگی. باید این چنین باشد مردانگی. چگونه ما میتوانیم نشینیم وقتی که چنین تاریخ را میخوانیم؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم صحابگان را ناترسی تعلیم میکرد. ما باشیم خودمان را ترسانچکی بی‌غیرتی و مثل موش پنهان شده میگردیم. این خیلی خطرناک است. ببینید که پیامبر صلی الله علیه و سلم صحابگان را چگونه تعلیم میکرد. فاطمه بنت الخطاب خواهر فاروق اعظم پیش از اسلام آوردن عمر او را عمر زد، اما او گفت بکن چی کاری میکنی، ما اسلام آوردیم. جعفر ابو طالب نشسته بود نزد پادشاه نجاشی. آنها را در هر حالت می توانستند به مکه باز روان کند. وقتی نجاشی در آمده همه تعظیم کردند غیر مسلمان ها. او گفت ما تنها الله را سجده میکنیم. و مسلمان های امروزه میگن ما میتونیم در کار شما یاری کنیم. در دین شما حجاب فرض است. میگن نه وقتهای پیشین آفتاب سخت گرم بود به همین خاطر حجاب میکردن. اخوک را خوردن حرام است. نه آن وقتهای خلالدینگ نبود برای همین نمیخوردند. انا این گونه هستند مسلمانان امروزه ما. انا این از ذلت. جعفر ابو طالب پیش نجاشی ایستاده بود. او را پرسان کرد شما چی فکر دارید درباره عیسی پسر مریم؟ جعفر تنها گفته توانست که او انسان خوب بود، مردم را تبابت میکرد. جعفر اولین چیزی که گفت او بنده الله بود. اولین چیزی که گفت او بنده الله بود. او میتوانست سخن را این طرف آن طرف ببرد و خاموش شود، اما او یک بار گفت عیسی علیه السلام بنده الله است.
انا این را میگویند مردانگی. این گونه پیامبر صلی الله علیه و سلم تربیت میکرد صحابگان را. بلال ابن رباح رضی الله عنه در زمین ها کشاله میکردند، اما احد میگفت. ما میگوییم در زمان اول اسلام زندگی داریم، کدام از شما را چنین کردند؟ عثمان ابن مظعون یکی از صحابگان بزرگ بود که اولین شده در مدینه وفات کرد. یک روز مرد آمده مردم زیاد را جمع کرد، همه به آن طرف میرفت. و عثمان نیز به آنجا شتافت و آن نفر میخواست که دین اسلام را تحقیر کند. عثمان در بین مردم در آمده گفت تو کافری. و آن به عثمان حمله کرد، ضربه زد که زیر چشم سیاه گشت و او گفت که این سیاهی زیر چشم نشان میدهد که تو در راه الله این گونه شدی. انا این از مردانگی. انا این گونه بود عصرهای اول اسلام. و در جنگ احد طیبر عبدالله دست خودش را گذاشت که به پیامبر صلی الله علیه و سلم تیرها نرسد. مشرکان می‌خواستند غیرت او را بسنجد و با خنده مسخره می‌پرسیدند تو نمی‌خواهی که در جای تو محمد باشد؟ dass der Prophet Mohammed, also sie sagen natürlich nur Mohammed a.s. an deiner Stelle ist, dann sagt Khubayb sinngemäß, او میگفت ما به جای تو میشدیم جانهای خود را قربان میکردیم که تا به پای پیامبر صلی الله علیه و سلم خار نخلد. da würde ich sogar mein Leben für opfern. Ja. خالد بن ولید صحابه که پیامبر صلی الله علیه و سلم تربیتش کرد، وقتی که به فارس ها لشکر کشید و به سردار آنها گفت من به اینجا به نفران آمدم که مرگ را چنان دوست می‌دارند مثل که شما زندگی را دوست می‌دارید. و این مردانگی بود که آنها را الله نصرت می‌داد. این گونه مردانگی سبب می‌شد که قوم‌ها اسلام می‌آوردند. برادران و خواهران اسلامی، من برای شما یک چیزی را میگویم. اگر شما به نفران ترسو و بی‌غیرت هم صحبت باشید، ما نیز شما را به چیزهای سخت دعوت نمی کنیم، اما این را فراموش نکنید که مسلمان باید مردانه زندگی کند، در عزت زندگی کند. این را قرآن میگوید. این کتاب مهم است از همه چیزهای دیگر. اگر ما مردانگی و جسارت نداریم، حداقل گوید که الله برای ما از همه کس و از همه چیز داده بالاتر است. من باید شخصی را گویم که اگر تو اسلام را قبول نکنی تو دوزخی هستی. این مردانگی نیست. وقتی که نگویی که قرآن مهمترین کتاب است از دیگر کتابان دیده و بعداً به من بگوید حمزه تو دعوت را منع کن، دیگر دعوت نکن. اما من برای شما میگویم این مردانگی برای دین ما لازم و ضروری است. به همین خاطر من به شما دعوت میکنم برخیزید و مردم را به سوی اسلام دعوت کنید. بگوید که هر یک صدای کار دل و نفس برای این مردم است و الله ما را نصرت بدهد که اسلام را به هر دری از خانه های گرمانیا برسانیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود لا يترك الله بيت مدر ولا وبر الا ادخل هذا الدين. الله هیچ یک خانه را نمیگذارد که به آن خانه اسلام رفتن نرسد.
اینجا سوال به میان می آید تو تا امروز به این دین کی را دعوت کردی؟ یا الله ما را حفظ کن. Und inshallah, möge Allah uns helfen. Wollt ihr nochmal Takbir haben? Ja, wollt ihr nochmal Takbir haben? Takbir! Das hört schon brutal an, ne? Nochmal. Takbir! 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 ما شاء الله. جزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.